بسم الله الرحمن الرحیم. میریم به کنترل پنل. کنترل پنل از زمانی که باز کردین درس دیروز شما بود به نام ماوس و کیبورد. امروز یک گزینه را میخوانیم به نام پرسونالایز. شما آپشن ها را میتونید که ببینید این پرسونالایز یا حرف اولش بزنین، باز هر جایی که باشه همون آپشن براتون نشان میده. مثلا ماوس است، پی را باید پرس کنین، میتونید که بالای پرسونالایز ببینید. آن امور رقم نشان میده، هر جایی که باشه یک خطک نه. یاد سرچ باکس نوشته کنین. هر کدام چیزی را که کار دارین باز برش میگه ماوس. ماوس که نوشته کنین باز اینجا ماوس براتون میاره. و اگه پس برش میگه که یک حرفش هم نوشته کنیم، اینا پس زمانی که بالای پرسونالایز میرین یکی از این طریقه، یکی در این صفحه رایت کلیک میکنم پرسونالایز میره، یا پرسونالایز یا پرسونالایزیشن، هر دوش یک گپ است، یک گزینه است. در پرسونالایز ما گفتیم که با استفاده از خود پرسونالایز میتوانیم تصاویری که در صفحه می باشه و دمسی که از کامپیوتر است و آوازهایی که در کامپیوتر می باشه و همچنان اسکرین سیورهای مختلف را تنظیم کنیم که چی گونه باید باشه. اول شما با می پرسونالایز که رفتین برش بگوین که آپشن اول چینج دسکتاپ آیکن. چینج دسکتاپ آیکن که است میگه می دسکتاپ نه ریسایکل بند نه کنترل پنل هیچ کدام چیزی نباشه. کلگی شما گفتن نمیتونیم. این چیزایی که یک فولدر تو ساختی، یک فایلی که جور کردی مثلا دیگه پورا نمیگیم. چند چیزی که مربوط به سیستم میشه او هست چینج دسکتاپ آیکن. باز میگه یکی کامپیوتر، یکی ریسایکل بند، یکی کنترل پنل، یکی یوزر فایلز، یکی دیگه نتورک. اگر فعالشون کردین روی صفحه میاد. ما به چند چیز دیگه بلد هستیم. یکی ریسایکل بند، فایلای که ما از کامپیوتر از بین میبریم، فایلای دیلیت شده ما با ریسایکل بند میاد که پس بتونیم هم فایل ها را بعد از بیاریم. یکی کنترل پنل است که ما کنترل پنل تشریح کردیم، گفتیم کنترل پنل عبارت از چی است و چی به درد میخوره. می کنترل پنل از اینجا باز میکنیم تنظیمات کامپیوتر است، یعنی ماوس چه رقم کار کنه، کیبورد چه رقم کار کنه و غیره چیزاش دیگه. اینجا پس اگر در کامپیوتر برین که در کامپیوتر در درایو ها چی دارین و فایل ها و فولدر ها رو ببینید و دیگه هم شما نتورک کدام کامپیوترها که با این کامپیوترتون وصل باشه باز نشان میده که این کامپیوترهای دیگه که با این کامپیوتر ارتباط داره نشان میده. ما نتورک فعلا نداریم که دیگه برای ما چیزی رو نشان بده. چند پای کامپیوتری که با این کامپیوتر ارتباط داشته باشه برای ما نشان میده. و به هزار آیتی چی هست؟ ما زمانی که برای صفحه یگان فولدرها و اینا رو کپی بکنیم بیاریم برش بگیم که در ویندوز میریم وب میریم، یکی یوزر فایل است، یکی سیستم فایل است. یوزر فایل اینمی فایلایی است که خودت کپی کردی و ساختی، اینا را یوزر فایلز میگن. یوزرز فایلز اینا را پس وقتی گیره پیست کردی ما از اینجا فعلا از دو طریقه میتونیم که به جزئیات کامپیوتر خود بریم مراجعه کنیم ببینیم که در درایو کامپیوتر، در درایوهاش یا در داخل کامپیوتر چی داریم. یکی به کامپیوتر رفته میتونیم اگر به درایو ای کار دارین، یا اگر به درایو دیگه کار دارین درایو سی، یا با مای پیکچر میرین، مای داکیومنت میرین، دسکتاپ میرین، دانلود لیست میرین، چیزایی که دانلود کرده. امی فایل اکسپلورر گفته میشه که اگر شما بالای فایل اکسپلورر کلیک میکنین همینجا شما میتونین که به او درایو ها برین. این ما به این شکل میتونیم که از اینجا باز کنیم. اما فرق بین از این و او چی است؟ اینی فایلایی که از سیستم است و فایلایی که خودتان جور کردید. و اگر از این طریقه میری همون صفحات همون بخش ها را باز کردن میتونین، اما فایلایی که ساختار خودت باشه خودت جور کرده باشی. مثلا در دسکتاپ گرفتی برات میگه که چند فایل داری اینجا، چند فولدر است، یک چند فولدر که خودت کپی کردی مربوط به سیستم نشان نمیده. این ما میتونیم که از اینجا مثلا که فیلتر کنی که فایلای خود ما رو نشان بده نه از سیستم. اگر به اینجا بعد دسکتاپ کلیک کنی همه چیزا جزئیاتش میاد. اما اگر تو برش میگی یوزر فایلز میریم باز میتونید به این شکل یوزر فایل که رفتین شما امیرا به هزار آیتی اینستیتوت کلیک کو. اگر ما ویدیو میری ویدیوهای خودت نشان میده مربوط به سیستم نشان نمیده. اگر در دسکتاپ رفتی، اگر در دانلود رفتی، هر جایی که میری فایلایی که خودتان ساختین او رو براتون نشان میده. دیگه یک کدام فایده نداره. این حالا از سوال میکنه که این میره یکی گفت که نشان بدم یعنی ما میگیم یوزر فایلز او که به هزار آیتی گرفته و نام کامپیوتر هر چیزی گذاشته باشی اون نام بالای از میاد. نام کامپیوتر در وقت اینستالیشن یا در پراپرتیز کامپیوتر که بری تغییر بده بالای ما کامپیوتر رایت کلیک پراپرتیز، در پراپرتیز رفتین چنج ستینگ میرین، در ستینگ رفتین باز اینجا براتون میگه که اینجا چنج، در چنج رفتین نامش چی است؟ همون به هزار است. اگر اینا میره تغییر بدین باز میتونین که اون نامش چنج ها. ما فعلا از اینجا خارج نمیشیم به چنج استاپ میریم. خب اینا را یکی خود گفتیم که نباشه. دیگه کاری را که ما میکنیم میگیم که این مای کامپیوتر آیکنش چی گونه باشه، یک آیکن دلخواه برش تعیین میکنیم، تنظیم میکنیم، میگیم باید این رقم باشه. یا با اینجا بری ریسایکل بند میگم که آیکن چه رقم باشه. آیکن از این میگم زمانی که اگر فایل در بینش بود باز فایل به کدام شکل نشان بدی. اینا بود یک سوالیه. زمانی که اگر فایل نمی باشه باز رقم میگم من یک چنی پا باشه. با نتورک بر کدام رقم آیکن میگیرین اینا می رقم آیکنی که شما خوش کردین برای این میگیرید. پس توسط به اینمی آیکن ها رو تبدیل کنید. آیکن ها از اینا چنج شدن. چنج که شده حالا سوال میکنه چنج استاپ آیکن. اگر باز هم میرین اینا ما در ریسایکل بند فایل داریم و زمانی اگر فایل بر ریسایکل بند نداشته باشیم اونم رقم چریپانه آیکنش دو آیکن به می خاطر میگیرن. شما اگر دمسای دیگر میگیرین که در این کامپیوتر یک چند تا دمسای بیشتر داریم
حالا فعلا یک کاری میکنیم که ما در اینجا باید بریم اول آپشن دیگه یا را پس بالا اول میره ریستور دیفالت میگه اینجا گفته که allow them to change desktop icons. اگر این تک مارک باشه میگه زمانی که شما آیکون ها رو تغییر دادین و میرین دمس تغییر میدین که تغییر بدین آیکون ها جور شد کلشون شکل نرمال خود گرفت نه پس دوباره اگر برش بگین که نه همون دمس قبلی شرطی که بطور میگیریم باز پس ای کنین که او رو تبدیل کرده اینا اگر این آف کنین آفش کنین و برش بگین که چه رقم آیکون برش میدین آیکونی که با ما کامپیوتر یا هر کدام از اینا ست کردین اتو نمیشه که به اثر تبدیل کردن دمس ها او آیکون هم تبدیل شه او آیکون هم رقمی که گرفتین همون شکل میمونه اینا پس برش میگین که میریم نه دیگه این اگر ما جور کردیم پس ریستور دیفالت میکنیم چون نمیدانی که در اینجا همون فایلی که یا آیکونی که میگیری کدام بود استانداردش ما ریستور دیفالت کنی حالت اولش پس دوباره میاره ریستور دیفالت کردی اپلای کو خلاص دیگه پس حالت نرمالش میاد یادتان باشه که آیکون کامپیوتر از پراپرتیزش آیکون ریسایکل بن از پراپرتیزش تغییر نمیکنه ولیکن فولدرها از پراپرتیز خودش میرفتی کاستماایز میگفتی چنج آیکون ما نشانی از دیگه اصلا از فولدرها خمی رنگ زرد است و ما میتونیم فولدرها رو به انتخاب خود دیگه هر کدامش یک آیکون جداگانه بدیم یک آیکونی که خودمون خوشمون میاد برش تنظیم کنیم صحیح از فولدرها را اما این ریسایکل بن اینا که از کجا تبدیل میشه از پرسونالایز میری در اینجا باید بری هم بگویی که نشانش بده و هم میتونی که اینا را آف کنی و اگر کسی گفت که همه آیکونایی که در استاپ است نشان نده اونمو را رایت کلیک در استاپ برش میگین که شارد استاپ آیکون هیچ چیزی دیگه نمی باشه اگر گفتین که نه باید تمام آیکون‌ها را نشان بده ولی که چند دانی که مربوط به سیستم است اینجا برش آپشن گذاشته از اینجا میتونین کافش کنین درست است بعد از این گفته چنج ماوس پوینتر ماوس رو تغییر میدیم دو تنظیمات ماوس میشه که از اینجا کار شود ولی که شما میره خواندید نه پس ما دیگه از این خارج میشیم این کار نمیکنیم وقت سر از این ضایع نشه اما قسمی که در نوت براتون گفتم با سر اینمی پرسونالایز دمس کامپیوتر دمس اینمی زیبایی که استفاده میشه که شما سیاه و سفید بگیرین اینا اینطور نوشتار ببینید رنگ‌های مختلف نشان میده زمینه‌های سیاه میسازه با این کوالیتی ما اینمی کامپیوتر استفاده میکنیم یا با رنگ کلاسیک اونم شکلایی که در ویندوزهای گذشته استفاده شده بود اونم رنگا را یک نفر با ویندوز گذشته عادت داره میگه رنگ کده اینم تو خاکی رنگ باشه باز ما میتونیم که یک رنگ استفاده بکنیم اینی دمس هایی که هسته ای دمس ها دیگه طور است که یک چند تا دمس انداختین در کامپیوترها فرق میکنه اینمی عکس خودش تبدیل میشه ما وقتی که دمس گرفتم دمس تنها به این معنی نیست که بک‌گراند باید چنج شه تصویرش تبدیل شه نکست دیگه بیا بعد از دیگه بیا سر به خودشم تبدیل میشه که خودش دیگه را بیاره عکس دو میره سه میره بیاره اما اگر پس برش میگین که خب ما حالا فعلا در اینجا چیزی را که گرفتیم در اینجا البته ما اینمی دمس گرفتیم گپ ما این بود که یعنی دمس تنهایی نیست که بک‌گراند ها تغییر بخوره خب بک‌گراند تنها تغییر نمیده دمس هایی هست که سی دی داره اینا دمس انستال میکنی آیکون ها تغییر میخوره در موبایل که چنج میکنین زمینه ها تبدیل میشه رنگ ویندوز چنج میشه هر عملی را که اجرا میکنی یک صدا می داشته باشه یک آواز می داشته باشه مگرم دیگه در اینجا میریم برش میگیم که حالی دمس ها خو زیادترش این بک‌گراند ها رو چنج میکنه زمینه های مقبول داره که کدام زمینه ها باید باشه باز پس ما اگر گفتیم که یگان دمس دیگه خودمون اضافه بکنیم اینا رو هم کسی اضافه کرده رایت کلیک کنی دیلیت گفتم میدونی پس اگر این استانداردش هست این چند دانه هست این دیگه‌اش این چند دانه را اد کرده کسی شما سیریش اگر پیدا کردین در بازار خاص ما کمپیوتر میریم یک دمس مقصد من انستال میکنم که شما بفهمید که این دمس راستی اد میشه دیگه در نوت میری دمس یک داریم این در فلش به شما انداختیم بالا از که کلیک میکنیم یک صدا هم داره خب سایکل این آوازش یا زمانی که ریسایکل بنه برش میگین که ما ریسایکل بنه این دیلیت میکنیم ریسایکل بنه پاک میکنیم صدای شما شاید نشنید اگر پس برش میگین که ما یک چیزی را که باز میکنیم اشتباه باشه یک صدا میده جای نامناسب کلیک کنیم یعنی یگان جایی که اکتیو از او کلیک نمیکنیم در این اکتیو کلیک میکنیم این آوازهای مختلف هم داره این تصاویر است اما سعی کنیم که اینطور آمده به این شکل شد اگر از طریق اینترنت هم بخواین دانلود کردن میدیم از طریق اینترنت باز گوگل میرین برش میگه که فری دانلود دمس فار ویندوز 8 ورژن ویندوز نشته میگیره باز بالاش کلیک میگین دانلود میشه میاد دانلود که کلیک کردی مستقیم در کجا میرشه این ادامه لیست دانلود اینجا اونم رو بالاش دبل کلیک کن اینستال میشه اینستال کردن دمس به می طریق است دیگه اگر برش بگین که خب ما یکی از این دمس ها رو انتخاب کردیم دیگه صحیح دیگه تبدیلش نمیکنه اینا میدم صحیح مگرم در دسکتاپ بک‌گراند برید دسکتاپ بک‌گراند گرفتید عکس ها خودش 10 ثانیه بعد تبدیل میشه 10 ثانیه بعد اینم عکس ها ولی که شما عکسی را که میگین 10 ثانیه بعد تبدیل شود شاول چی مانا همه منظم باشه از یک سر باید تغییر بخوره این حالا 10 ثانیه هم یک عکس است از یک تا 10 بخونی
که داش شد باز اینمی اون تایمش پورا میشه تبدیل میشه صحیح خودش چنج میشه. اگر بر از این میگین که خب این تصاویری که ما گرفتیم اینمیا 10 ثانیه بعد تبدیل میشه و باید که یک عکس برای دائم باشه یک دانه عکس. اگر از یک عکس ها گرفتین هم خوب. اگر میگین که نه ما بالای ما کامپیوتر میریم درایو ای میریم تعیید پیکچر داریم همین پیکچرهایی که شما میارین برش میگه که نمی عکس ها باشه. و اگر برش بگوین که عکس باید 10 ثانیه بعد نه 30 دقیقه بعد تبدیل شه. خب 30 دقیقه بعد نه مثلا 6 ساعت بعد یا 12 ساعت یا یک روز یک عکس میباشه یک روز دیگه دیگهش میاد. یا اینا اگه گفتین که دائم یک دانه عکس ما خوش داریم اونم یک عکس برای دائم میگم که اینمی و دائم باشه. تک مارک و یکیش کو کلیک و یکیش یا غیر فعال شد و نه دیگه اجازه برات میده که از روی صفحه نکس کنی دیگه شه بری نکس کی گفتم میتونی کجا هست نکس نیست نه. اگر گفتین که نه یعنی عکسایی که ما خودمون انتخاب کردیم از براوز از یک فولدر که عکس‌ها باشه انتخاب میکنی باز عکس‌ها میاد مگرم اینا لا سلکت آل کلش سلکت میکنیم باز اجازه داری که وقت برش تعیین بکنی که 10 ثانیه بعد تبدیل شوه و هم منظم این رقم که این عکس میگیره باز از این کار کوچکتر اینیات ایره میگیره از این کار کوچک ایش اسیره میگیره. اما اگر اینو تکمار کنی چی کارا میکنه از یک ساعت پشت ازش نمیگرده که اینش پورتریت است ایش لندسکیپ است ایش مثلا بزرگتر است بعد اول بیا اوتور گپ نیست از یک سر عکس‌ها رو برات چنج کرده میره. عکس اگر کوچک باشه میگی که باید به شکل تایل باشه توته سعی کنین یگان والپیپرایی که ما میگیریم خیلی بزرگ میباشه اینا هر قدر که کوچک باشه باز ما افکتش میفهمیم که باید نیدم یک صفحه یک تار انتخاب میکنم کدام بود اونم یکی کوچک است اینا میسه تایل میگیم که غیری دیگه نبریم اینه اینه که جور کردیم در کدام برنامه در پن جور کردیم. اگه پس برش بگی که این عکس باید که در سنتر در مرکز صفحه یک تا بیاد باید که این استریچ کش شو مکمل صفحه رو پر بکنه فل میگیرین فل بازم اونم تو کش میشه تمام صفحه رو میگیره. اگر گفتین کل عکس ها بازم هر عکس که نوبتش رسید و اگر کوچک بود تقسیم میشه کل صفحه رو پر میکنه. اگه یک تا گفته بودی پر میکنه صفحه رو باز به این شکل دیگه عکس ها اومده میره. بعد از این گپ که ما از این خارج شویم و برش بگیم که اینا میره ما فعلا یک دم برش انتخاب میکنیم استانداردش اینا نیست. شما کلر رنگ ویندوز تغییر میدین رنگ ویندوز یک تغییر دادین به این شکله باز میگین که با کدام شکل باشه اما ساتوریشن جلایش برایتنس روشنایی و تاریکیش هر رقمی که ست کردین نتیجه جور میشه. اگر اولش گفتین پس میگین که به مهارت اول بیاریم. ساوند ای در ساوند نمیشه. خب ساوند میگیم زمانی که ما یک عملیه رو اجرا کردیم یک صدا داشته باشه اما در بخش ساوند میخوانیم مثل که ماوس خواندن هم درس جدا از دیگه سر از اگه بریم باید یک 10 دقیقه حداقل پوره تشریح بکنیم. اسکرین سیور میریم به اسکرین سیور که رفتیم بالا از کلیک میکنیم اسکرین سیور. خب متوجه باشین که اسکرین سیور یگان چیزایی است که در این صفحه حرکت میکنه این که حرکت میکنه حالا دبل کلیک میکنم که باز میشه میگه اسکرین سیور اینمی اسکرین سیور است. حالا آواز نداره اینمی آوازی که نداره ما میگیم که صداش پلی شود با صدای بلند باشد و دیگه بک‌گراندی که برش لایت میده اون باید پلی شود یعنی اینو برش میگه یک بک‌گراند است یکی فورگراند از بک‌گراند یگان لایت ها یا پاک داره یا از فورگراند از بالا اینمی باشه. وقتی که شما رفتین پریویو کردین یک صدا هم داره همین یک منظره واره میتونین در وقتی که کار نمیکنین در کامپیوتر ای بیاید در وقت کار نکردنتون ای میتونه بیاید. اما اپلای هر کدومی که کردین یک دقیقه وقت به هر کدومی که گذاشتین تو که کار کنید حالت کار کردن نمیاد. اسکرین سیور چرا میگن اسکرین سیو میکنه از چی؟ یگان کسا میگه که اینمی کامپیوترت اگر دمی حالت کار کردن باشی برق زیاد چرا میسوزه اما اسکرین سیور که برق کم زیاد چرا نمیسوزه. کامپیوتر خب برقی روشن میشه کامپیوتر گروه چیزا که 220 وات برق باشه نه در افغانستان همین برای است در امریکا باشه امریکا اینجا 115 وات برقای از اونها فرق میکنه اون چیزاشون. اینا لگب دایی است که برق اگر از 220 به بالا شوه مثلا 300 شو 400 شو هر چیزی که باشه اون برقی میسوزه نه یخچال باشه یا مثلا کامپیوتر باشه میسوزه. همین کامپیوتر که میاله بیری از جنراتور ریز شکل 220 است تو با 400 جورش کنی با 300 کامپیوتر 1 گرم صدا میکنه دوت میکنه بازار کو کور رقم میشه کامپیوترایتونه این توضیحات مصرف نداره که 1 2 3000 باید بدین. کامپیوتر یک سیستم جور کرده که باز اون چیزش خراب میشه که برق اثر سیستم قطع میشه 1 2 300 افغانی پس دوباره جور میشه. خب اینا ای به برق نیست اسکرین سیور به خاطر که ما اگر کار نکردیم این تو اسکرین سیو میکنه چیزا رو دیدن نمیتونی و زمانی که ماوسم شور بتی رمز میخواد کامپیوتر که روشن باشه دمی حالت روشن خامی روشن است که اسکرین سیور باشه این تکمار کو کامپیوترت پسورد ازت میخواد اگه پسورد داده باشی کامپیوتر خب اینا در وقتی که تو کار نگرفتی دفتر 1 دقیقه 2 دقیقه کس کار نمیکنه یعنی 1 دقیقه شد این اسکرین سیور می شما کدامتون کوشش کنید که باش ببینیم چرا کار نمیکنه او رمز میخواد در حالت روشن کامپیوتر سوال کرد. حالا ما مشکل نیست اینو میتونم تکمار کنم برام کامپیوتر پسورد بدم 1 دفعه امیره بگذارم که 1 دقیقه بعد خودش پریویو شه نه ای که تو پریویو بکنی
باز بگویی که سوال میکنه. در پرکتیس با شما بگذارین ببینین که با کدام شکل میشه. اگر اینا ما ایران نوت میتونم میگم نوت بگیرین دیگه. خودم اینجا مصرف حاضری یا چی در جور میکنم. وقتی نمی اسکرین سیور میه خودش 1 دقیقه بود. و زمانی که مزاحمت میکنم هم 1 دقیقه را 100 جور میکنم 200 جور میکنم یعنی 200 دقیقه را در بر بیارم. از این کم نمیشه. اسکرین سیور ها نوعیت های مختلف داره. ما میتونیم 3D تکست بگیریم. یک تکست حرکت بکنه. هر کدومی که باشه اسکرین سیور. اینا اگر ری اپلای کنی 1 دقیقه بعد اسکرین سیور میاد. اون اسکرین سیوری که ماهی و چیزا بود اونا نمیتونه بیاد. مگر هم شما تنظیمات دارین که بگوین بجای از این تایم نمیشه حرکت کنه. کامپیوتر در حالت اسکرین سیور این 2 ساعت برام نشان بده. یا برش میگه نه ما دمیجا نوشته میکنیم به نام بهزاد اینستیتوت. وقتی که بهزاد اینستیتوت نشه کردین چوز فان اقسام نوشتهش تایم نیو رمان بولد باشه یا نباشه. بولد و تاریک باشه. نمیگم تنها بولد باشه. وقتی که بولد گفتین اینجا میگه موشن حرکتش چه رقم باشه. دامبل که از این رقمه به این شکل حرکت میکنه. اما بسیار آهسته حرکت میکنه و ستنگش میگم فاست حرکت کنه 1 و 30 سا باشه یا اسپین باشه و دیگه رزولوشن جلایشش چقدر باشه زیاد باشه و دیگه سایزش چقدر باشه بسیار کوچک می باشه. اگر تو این رقم جورش کنه تیز حرکت خو میکنه ولیکن سایز بزرگ بسازین. رنگ برش انتخاب کنین که کدام رنگ باید داشته باشه. چوز کلر اینم تو یک رنگ آبی رنگم ترکیب میکنه که با کدام کیفیت با کدام کوالیتی باید باشه. بعد از این همینجا پس برش میگین که ایره نمیخوایم دامبل باشه. اما چوز رفلکشن کاستم رفلکشن چوز رفلکشن میگن. رفلکشن چی میگن؟ خب فکرتان باشه که دمای کامپیوتر میرین با درایو سی میرین پروگرام فایلز میرین مایکروسافت آفیس میرین اینجا کلپ آرت میرین در میاورش کلیک کو عکسای کارتون در هر کامپیوتر هست. اینا میره میگیرم. اگر این یک دفعه ریویو کنم ببینم که آمد یعنی نه این رقم رنگ از همون گرفته. اگر میگم رفلکشن چوز رفلکشن اون تکسچر عکسایی که در کامپیوتر شد اینم از همین گرفته میتونی. میگم مای کامپیوتر میرم درایو میرم در پیکچر میرم عکسی که بی ام پی باشه در دیجیتال هم گرفت چرا دیگه عکس‌ها رو نشونه اونا بی ام پی نبود اکستنشنش. هر کدوم که اکستنشن بی ام پی باشه از اونمو رنگش گرفته میتونی. بعد از اینکه این ستنگاش خلاص شد هر کدوم یک شکل میگیرن رنگ عادی برش تنظیم میکنین یا از اون تصویر خوب است و بعد از این برش میگین که دیگه باید فوتوز تصاویر حرکت کنه. ستنگ برو براوز برو عکس در هر جایی که دارین در درایو دی دارین درایو دی درایو اف پیکچر میگیرم فولدر عکس‌ها رو گرفتی اوکی میگه دیگه تنظیمات نداره. تنها اینم قصد که میگه که باید اینمی سلو حرکت کنه متوسط باشه حرکت کنه یا تیز باشه منظم باشه یعنی اوکی میگنی سیف. اینا 1 دقیقه بعد حالا همه پریویو میگیریم 1 دقیقه بعد هم تو پریویو میشه با خود عکس‌ها دیگه به نوبت تبدیل شده میره. اگه تبدیل میگیری امرای ارکیزم چنج کردن میکنی. این هم یک اسکرین سیور است. با اسکرین سیور دیگه که میری برش میگه که ما اسکرین سیور میتونیم که این شکل بگیریم. این هم اسکرین سیور است. یا اسکرین سیور میتونی که بلک بگیری بلک میگیری این تو سیاه می باشه بعد از 1 دقیقه بعد خودش پریویو میشه. اما هر کدوم به خاطر سیو کردن اسکرین است نه که برق بره وایبن باشه و شکلای دیگه یگان تاش ستنگ نداره. تنظیمات فنی مثلا این یک اسکرین سیور است. هم یکی دو تاش تشریح کردم ایش نه چیز نباید ستنگش برو باز خودت میتونی که کدام رقم بگیری کدام شکلش بگیری اوکی میکنی باز برات نشان میده که با کدام شکل است. دیگه هر یک اسکرین سیوری که میخوای اپلای کو. اگر مزاحمت میکنه بازی را آف کن. بعد از پریویو شدن پسورد نخوای آف کن. اگر اسکرین سیور شما اینستال بکنین از سی دی ها چه رقم اینستال میشه که یک چیز ما اسکرین سیور نداریم در اینجا حالا کدام اسکرین سیور نیست هست اون چیزی که ما میخوایم دریم نام داره. باز یک اسکرین سیور از اینمی ویندوز ما از ویندوز تولز میریم ویندوز تولز که رفتیم تولز کلیک میکنین دریم نامش دریم است. خب دیر پرس کنین دریم اکوایر. اگر بالا از کلیک کردین ستنگ میرین ستنگ که رفتین یس میگین سعی کنین اسکرین سیور نکست اینستال هیچ سوالی نداره. بعد از این برش میگین که اینستالش کردین فینیش میگین. یک اسکرین سیور میاد به این شکل عالی. خب پیشتر نبود خودش ایره باز میکنه بعد از اینستالیشن میشه که شما برش بگین رایت کلیک میکنیم عطفش باز خودتان از اینمی ماهی ها یک ذره که مصروف باشه این کار نمیکنه. میتونید از اینیا بالاش کلیک کنین بگین کدام رقم ماهی رو برش اد کنه رایت کلیک عطفش. ما اینجا یک بار اسکرین سیور است میتونید که عطفش دیگه ماهی ها رو اد بکنید و پس اینمی درس کار میکنه.